سلام به شما مدیران استراتژیک، مدیران محصول و رهبران فناوری. سلام به همه شما فارس زبانان در کشورهای ایران، افغانستان و تاجیکستان که دارید ویدیوی من رو در محمود بیز در یوتیوب میبینید. امروز میخوام درباره یه مفهوم بسیار مهم توی حوزه توسعه نرم افزار صحبت بکنیم که نامش کاملا مالیه اما ریشش فنی، به اسم بدهی فنی بهش میگن. بدهی فنی به معنی کوتاهی‌ها و میانبرهای آگاهانه یا ناآگاهانه که تیم‌های توسعه توی فرآیند تولید کد یا حتی طراحی زیرساخت‌ها میگیرن تا بتونن محصول رو سریعتر به بازار برسونن. توی کوتاه مدت این کار یک مزیت رقابتی ایجاد میکنه، اما مثل هر وامی این بدهی هم بهره داره. تو دراز مدت این کدهای عجولانه ناقص یا بدساختار تبدیل به یه بار سنگین میشه که میتونه سرعت توسعه شما رو فلج بکنه و هزینه‌های نگهداری و اصلاح رو به طرز سرسام‌آوری ببره بالا. نادیده گرفتن بدهی فنی میتونه در نهایت یک کسب و کار رو خیلی راحت بهتون بگم که ورشکستش بکنه. توی ویدیوی امروز تحلیل میکنیم که چرا بدهی فنی ایجاد میشه، چطور مدیران میتونن از منظر مالی به جای نادیده گرفتن اون رو مدیریت و بازپرداخت بکنن تا بازدهی تیم‌های فنی خودشون رو در اوج بسیار حرفه‌ای بتونن نگهداری بکنن و نگهش دارن. تا انتهای این ویدیو همراه من در محمود بیز در یوتیوب باشید. شاید سخت باشه این موردی که بهتون میگم، اما میخوام برای درک بهتر بدهی فنی رو تو ذهنتون نگه دارید. بدهی فنی دقیقاً مثل یک وام بانکی در نظر بگیریدش و به ادامه صحبت‌های من گوش بدید. پس بدهی فنی رو دقیقاً مثل یک وام بانکی تو ذهنتون بسپرید و نگهداری بکنید. اولین مورد اصل بدهیه. این همون کدهای بد، ماژولای قدیمی یا نقصای طراحی که در زمان فشرده سازی برای عرضه سریع محصول مثلا توی خیلی زمان کمی اومده ایجاد شده. اصل بدهی یک بار هزینه شده و الان توی سیستم شما وجود داره. مورد بعدی نرخ بهره است. اینجاست که فاجعه رخ میده. بهره بدهی فنی زمانی اضافه است که تیم فنی شما باید صرف بکنه تا یه ویژگی جدید رو پیاده سازی بکنه، چون باید ابتدا کد کثیف قبلی رو بره چیکار بکنه، درکش بکنه یا وسط اون میون اون یه راه رو برای یه کد جدید بتونه پیدا بکنه. مثلا پیاده سازی یه دکمه جدید که قبلا یه روز طول میکشیده الان به دلیل به هم ریختگی همین کد 3 روز طول میکشه. اون 2 روز اضافه همون بهره بدهی فنی شماست. متوجه منظورم شدید؟ بریم عواقب جدی رو بهتون بگم. کاهش سریع انتشار یا انباشت بدهی، سرعت تیم به طور تصاعدی کم میشه. فرسودگی تیم براتون ایجاد میشه. نخبگان، افرادی که توی ویدیو قبلی باهاتون در موردش صحبت کردم، از کار کردن روی سیستم هایی که بدهی فنی بالایی دارن متنفرن و سازمان رو سریع ترکش میکنن. نادیده گرفتن همین بدهی فنی مثل اینه که شما فقط بهره وام رو دارید میپردازید بدون اینکه اصلش رو کاهش بدید. در نهایت زیر فشار بهره کمر خم میشه. مدیرای ارشد نمیتونن بدهی فنی رو کاملا حذف بکنن. خیلی راحت بگم، چون همیشه واقعا تغییرات بازار ضرورت سرعت رو ایجاب میکنه، اما باید اون رو مدیریتش بکنن. مدیریت بدهی فنی باید به یک اولویت استراتژیک تبدیل بشه. اولین کاری که میشه انجام داد چیه؟ کمی سازی هزینه بدهیه. CTO باید بتونه هزینه‌های بدهی فنی رو به زبون تجاری برای SEO و هیئت مدیری بیاد چیکارش بکنه؟ ترنسلیت یا ترجمهشون بکنه. مثلا به جای گفتن اینکه ما نیاز به بازسازی دیتابیس داریم، بگه که بدهی فنی تو دیتابیس ما باعث شده که زمان توسعه ویژگی‌های محصول جدیدمون 40% مثلا
محصول جدیدمون مثلا 40% افزایش پیدا بکنه. این معادل هدر رفت حقوق 3 تا توسعه دهنده توی هر 3 ماهه. مورد بعدی اینه که تخصیص زمان ثابت برای بازپرداخت باید داشته باشید. بهترین سازمان‌های فنی زمان تیم‌های خودشون رو به 2 تا بخش تقسیم میکنن. 80% برای توسعه ویژگی‌های جدید، 20% برای بازپرداخت بدهی فنی. بازسازی زیرساخت و نگهداری، این یعنی 20% باید یه تعهد ثابت باشه حتی زمانی که فشار بازار زیاده. بحث بعدی بحث طبقه بندی بدهیه. حالا خوب یا بد فرق نمیکنه، تمام بدهی‌های فنی بد نیستن. بدهی که آگاهانه و برای ورود سریع به بازار گرفته شده، مثلا بدهی خوب، این قابل کنترله، قابل قبول هم هست. اما بدهی ناشی از کدهای عجولانه و بی‌کیفیت، همون کد کثیفه، بدهی بده، باید فوراً تو اولویت بازپرداخت قرار بگیره. یه نکته بگم برای مدیران محصول، زمانی که تعریف دارید میکنید اوکی آرا رو حتما کاهش زمان بارگذاری یا بازسازی بخش X رو مثلا به عنوان یک نتیجه گیری کلیدی یا همون KR در کنار ویژگی های مشتری محور خودتون حتما قرارش بدید. بدهی فنی هزینه پنهانه که توی زیر پوست سازمان شما در حال فرسایشه و سرعت رشد و روحیه تیم شما رو داره کم میکنه. یک رهبر استراتژیک به هیچ عنوان بدهی فنی رو به سادگی ازش نمیگذره و نادیده نمیگیره، بلکه میاد اون رو به عنوان یک متغیر مالی کلیدی در نظر میگیره که نیاز به مدیریت فعال و بازپرداخت برنامه‌ریزی شده براش داره. ازتون خواهش میکنم به عنوان یک اقدام عملی به یک اقدام حرفی همین امروز از تیم فنی خودتون بخواید تا 3 تا از بزرگترین بدهی‌های فنی که الان باعث کندی اونها شده رو بیان شناسایی بکنن. بعدش متعهد بشید که تو 3 ماه آینده حداقل 20% از زمان یه تیم رو به بازپرداخت یکی از این بدهی‌ها اختصاص بدید. ممنونم که این زمان رو صرف تقویت و رشد و سرعت زیرساخت‌های فنی تو سازمانتون کردید. ازتون سپاسگزارم که همراه من در کانال محمود بیز در یوتیوب بودید. برای همتون آرزوی شب و روزی خیلی خوب رو دارم تا ویدیوی بعد. خداوند یار و نگهدارتون باشه.